آمدیم در قسمت تب انزرت. اگر شما میخواین در برنامه ورد یک تصویر، یک شیپ، یک شکل، یک اسمارت آرت در برنامه ورد وارد بسازین، میتونین از تب انزرت استفاده کنین. اولین آپشنی که در قسمت داریم به نام کاور پیج است. اگر شما به خاطر چپتر برای کتابتان میخواین یک کاور پیج، یک پوش ایجاد کنین، میتونین از این فرمت های آماده استفاده کنین. رویش کلیک میکنیم، اتومات به این شکل بر ما یک کاور پیج، یک پوش اضافه میشه و در این میتونیم تغییرات بیاریم. هر تغییری که میخواین رویش کلیک میکنین و تغییرات خود آورده میتونین. پس اگر بخواین کاور پیج تان ریموو کنین، دور بسازین، از این قسمت میگین ریموو کاور پیج تان رو پاک میکنه. در قسمت داریم بلانک پیج. اگر روی از این کلیک کنین اینجا متوجه شدین 2 of 2 شد. پس روی بلانک پیج کلیک میکنیم 3 of 3 میشه، یعنی یک صفحه سفید اضافه میکنیم، یک صفحه خالی. اگر در این قسمت ما بیاییم یک متن داشته باشیم، مثلا از این قسمت ما میخوایم ادامه متن ما در صفحه بعدی برای انتقال کنم، روی پیج بریک کلیک میکنم، در صفحه ما شکستگی ایجاد میکنم، میتونیم از این بخش استفاده کنیم. در هر قسمتی که کرسرتان بانین، صفحه تان از امو قسمت شکسته میشه. به این شکل کرسر ما در اینجا است، من روی پیج کلیک میکنم، به این شکل متوجه شدن به 3 صفحه متن ما را تقسیم کرد و در میان صفحه های ما شکستگی ایجاد کرد. از این قسمت ما اگر بخواین یک تیبل، یک جدول ایجاد کنین، سایز و اندازه های مختلف است. انزرت تیبل خودتان در اینجا رو کالمش تعیین کرده میتونین، به هر شکل که میخواین کلیک میکنین براتون. در قسمت انزرت اگر بخواین یک تصویر ایجاد کنین، یک تصویر در برنامه ورد بیارین، از این قسمت هر تصویری که میخواین میتونین تصویرتان در برنامه ورد بیارین. به این شکل تصویرتان موو هم کرده میتونین، بیهاند تکست میگم، به این شکل آزادانه هر جایی که بخواین انتقال داده میتونین. پس میریم در قسمت انزرت. به اون شکلی که تصویر از کامپیوتر خود آوردم در روی صفحه برنامه ورد، آنلاین پیکچر، آنلاین هم میتونیم، اگر اینترنت واصل باشه کامپیوتر ما، آنلاین هم یک پیکچر جستجو میکنیم، بعد از اون میتونیم در برنامه ورد رو انزرت کنیم یا وارد بسازیم. شیپ شکل ها و شیپ های مختلف است، به این شکل هر شیپی که میخواین به اینجا ایجاد کرده میتونین از تب انزرت البته. پس آمدیم در قسمت اسمارت آرت. اسمارت آرت در نوع آرت که میخواین آماده است، هر نوع آرت که میخواین بخش های آماده است، از این استفاده کرده میتونین به این شکل کنید. آمدیم در قسمت چارت. اگر بخواید یک چارت در برنامه ورد اضافه کنین، میتونین از چارت استفاده کنین. در این قسمت در برنامه اکسل شما این ادیت میکنین. مثلا در این قسمت سیریز یک که نوشته میکنم FGS افغانستان است، این هم تاجیکستان است و این هم ازبکستان است. متوجه میشین تغییرات ما چی شد، تطبیق شد. این را بسته میکنیم به این شکل. چارت های ما را هر نوع تغییر. اگر میخواین از روی صفحه تان اسکرین شات بگیرین، روی اسکرین کلیپینگ کلیک میکنین. در قسمت هر جای را، هر قسمت را که میخواین اسکرین شات بگیرین، اینجا شما میتونین اسکرین شات بگیرین و در برنامه ورد رو انزرت بسازید. این هم بود اسکرین شات. ادنس بخشای مثلا ویکیپیدیا استور است، مور ادنس است. از اینجا روی ویکیپیدیا کلیک میکنم. سایت ویکیپیدیا اگر اینترنت به کامپیوتر ما وصل باشه، ویکیپیدیا بر ما باز میشه، همزمان ما از ویکیپیدیا و از برنامه ورد هم استفاده کرده میتونیم. به این شکل در استور ادنس بخش های دیگه از نقشه میخواین، از مپ میخواین، یا هر بخش آماده ای که همینجا هست میتونین ازش همزمان در برنامه ورد استفاده کنین. آنلاین ویدیو شما میتونین آنلاین یک ویدیو را در برنامه ورد انزرت کنین. لینک هم به برنامه تان، مثلا یکی از بخش ها رو میخواین هایپر لینک ارتباط بتن، در قسمت میم در existing document میگم یک فایل خود انتخاب میکنم. به شکل این فایل من در برنامه ورد میخوایم لینک بدم. رویش کنترل کلیک میکنین، همراه ماوس یس میگن، متوجه میشن که یک برنامه دیگر، یک فایل دیگر ما در برنامه ورد لینک داریم. در قسمت آمدیم بوکمارک. بوکمارک به خاطر نشانی کردن پاراگراف، قسمت از متن یا بخش از مشخص شده میتونن از بوکمارک استفاده کنیم. مثلا من پاراگراف انتخاب میکنم، پاراگراف مهم است، میخوایم بوکمارک کنیم، نشانی
نام چی میخواین نشانی کنین؟ به نام ویدیو. به نام ویدیو میخوایم نشانی کنم. اوکی. این قسمت پاراگراف برای من مهم است. میگم از اینجا لینک میگم در قسمت بوکمارک. بوکمارک به نام چی باشه؟ میگم به نام بوک. پس در این قسمت شما میتونین بوکمارک های خود به شکل لینک اضافه کنین. پس در قسمت هایپر لینک میم در اینجا از پلیس این دیس داکومنت فعلا میبینین دو بوکمارک به نام بوک و ویدیو اضافه شد. اوکی میگیم بوک اد شوه به این شکل انتر میکنیم. پس میم در هایپر لینک میگیم ویدیو هم اد شوه. اوکی رویش کنترل کلیک کنین به این شکل شما در مو قسمت بوکمارکتان میبینید. روی ویدیو کلیک کنین در قسمت پاراگراف اول است. ما اگر ایره کنترل انتر بگویم در صفحه های بعدی ببرم از این قسمت میرم رویش دوباره کنترل کلیک میکنم. متوجه شدن که بر ما از طریق بوکمارک هایپر لینک هم ایجاد کردیم. قسمت آمدم اگر یک قسمت مثلا برای سیو ما میخوام یک کامنت میتونم یا نظریات از این قسمت داده میتونین. رویش لفت کلیک میکنین به این شکل شما میتونین کامنت تانه دوباره دیلیت کنین. کامنت میگین هیدر و فودر سرورقی و پاورقی از این قسمت. هیدر و فودر سرورقی اگه بخواین هیدر اضافه کنین در صفحه تان میگین هیدر به این شکل اضافه میشه. به این شکل شما میتونین فودر هم اضافه کنین. در اینجا فودر از در فودر بیشتر از پیج نمبر استفاده میتونین. در این قسمت مربوط تکست متن میشه که بیشتر از این در تب هم برتان گفتیم ورد آرت است، تکست باکس است یا به این شکل دیت اند تایم هم میخواین اضافه کنین. رویش کلیک میکنین در این قسمت برتان اضافه میشه. آشنای تکست است. در این قسمت اکویشن داریم. اگر شما میخواین معادلات ریاضی که سوالات ریاضی رو میخواین تایپ کنین از اکویشن استفاده کنید. میتونید اکویشن های آماده است به اینجا میتونید تغییرات بیارید. به این یک آپشن دارین به نام اینک اکویشن. اینک اکویشن هر چیزی را که میخواین دستنویس نوشته کنین. مثلا من نوشته میکنم x بر 2 پس نسبت به ایدیتینگ از اوی برتان خیلی آسان میشه. در اینجا میگم انزرت بر ما x بر 2 اضافه شد. در روی صفحه هم میتونیم از این استفاده کنیم. پس آمدیم در قسمت انزرت سمبول داریم. اگر بخواین یک سمبول اضافه کنین در مور آپشن هر سمبول را که میخواین در اینجا در برنامه ورد ما اضافه کرده میتونیم. میگم انزرت شد. اوکی و این شکل میبینین سمبول های ما اضافه شد.